داشتم روکشامو نگاه می‌کردم. ما معمولا 3 دسته روکش برای دندانهای شیری داریم. مرسوم ترین و شناخته شده ترینش که همین روکش‌های استیلیه که هممون میشناسیم و بهش میگیم کلاه‌های آهنی. روکش بعدی که مطرح شده روکش‌های زیرکونیا هستن که خب خیلی درخشانن، خیلی قشنگ‌ترن و شفافیتش واقعا برای همه جذابه، کار باهاشون سخت‌تره و بسیار زمان برترشون یک تراش درست درمون‌تر نیاز داره. پس نیاز داره کوچولوی ما همکاری لازم رو داشته باشه. و روکش‌های بایوفلکس خب جدیدترین نوع روکش‌هایی هستن که مطرح میشن، تقریبا زیبایی زیرکونیا رو دارن، البته درخشان نیستن، کارش هم به اندازه استثمارهای روکش‌های استیلمون راحت‌تره. پس اگر کوچولوی ما همکاری مرزی داره و ممکنه غیر همکار باشه، بایوفلکس میتونه گزینه خوبی باشه. جدای از هزینه روکش‌های زیبایی که معمولاً از روکش‌های استیل بالاترن، این دیگه به انتخاب شما بستگی داره. من به عنوان دندانپزشک کودکان اگر یک کوچولویی داشته باشم که تعداد دندان‌های خراب و پوسیده زیادی داشته باشه، باز گزینه اول روکش‌های استیل، ممکنه در کنارش از روکش‌های بایوفلکس هم استفاده بکنم. روکش زیرکونیا رو بیشتر در مواردی که کوچولوی من در حد 1 یا 2 تا دندون پوسیده داره و وسعت خرابی دندون هم زیاد نباشه و همکاری لازم هم داشته باشه، به دلیل زمان برتر بودن پروسه کاری پیشنهاد میدم. متشکرم.